سلام، من آرشم. اینجا کانال پرژن پویتری و اگه دارید من رو میبینید قطعا از علاقه‌مندان به شعر هستید. پس میریم سراغ غزل 16 دیوان حافظ که واقعا غزل زیباییه. خب قبل از شروع پست عرض بکنم خدمتتون که سازوکار ممبرشیپ کانال یعنی عضوگیریش راه افتاده. همین الان اگر دقت بکنید زیر ویدیوی من بغل دکمه سابسکرایب دکمه جوین رو هم میبینید. هم اینجا هست هم داخل خود کانال هست، یعنی وارد که میشید به کانال هم دکمه جوین رو اونجا میبینید که اگر روی این دکمه کلیک بکنید شما رو میبره به صفحه‌ای که اونجا یک ویدیو مجزا براتون ضبط کردم و مفصل لول هاش رو توضیح دادم که تو هر لول از این عضوگیری یعنی هر لولی از این ممبرشیپ رو که تهیه بکنید چه امکاناتی بهتون میده و خب میتونه حمایت خیلی خوبی هم از ما داشته باشه بابت این موضوع. بگذاریم میرسیم به غزل 16 دیوان حافظ. 15 غزل گذشته رو براتون تفسیر کردم که لینکش رو این بالا گذاشتم، حتما ببینیدش چون با دیدگاه حافظ بهتر آشنا میشید. هر چی که بیشتر از حافظ غزل میخونیم معنای رندی و نظربازی رو بهتر متوجه میشید که دیدگاه حافظ به چه ترتیب بوده و خب دیدگاه جذابی هم بوده. او لذت می‌برد از نعمت‌های دنیا و مکتبش مکتب رندی و عشق بوده. یعنی او همه چیز رو از دریچه عشق و محبت می‌دیده و اتفاقا معتقد بوده که این عشق و محبت آدم اگر عشق داشته باشه و اصلا عشق باز باشه از این طریق میتونه زیبایی‌هایی که خداوند خلق کرده رو درک بکنه و اتفاقا اگر آدم عاشق باشه و پرمحبت باشه و عشق بورزه بهتر میتونه بندگی خداوند رو بکنه که خب این هم دیدگاه عجیب و غریبیه که حافظ داشته. زیبا هم هست، یعنی توی اشعارش این دیدگاه موج میزنه. غزلی که امروز براتون میخونم یک نوع عجیب و غریبی از تشبیه داخلش هست. تشبیه مضمر بهش میگم، یکی از مشتقات مضمر هست. من اصلا کاری باش ندارم، از ابتدا هم عرض کردم ورود نمیکنم خیلی تکنیکال به اینجور مباحث چون ممکنه حوصلتون سر ببره. شاید توی همون در حقیقت لول های بالای ممبرشیپ یه جلساتی رو بذارم بابت این مسئله و اونهایی که دلشون میخواد بدونن، چون برای همه مهم نیست. شاید فقط بخوان که معنی و تفسیر شعر و حرف شاعر رو متوجه بشن، خیلی تکنیکال براشون مهم نیست که از چه آرای ادبی شاعر استفاده کرده. بگذاریم این غزل دارای این مدل تشبیهات هست که خیلی قشنگه و اغراق خیلی در این غزل زیاد هست. به شیوهی از زیبایی معشوق تعریف میکنه که شما دهانتون باز میمونه. حقیقتا اینقدر اغراق درش به خرج داده که حالا غزل رو میخونم بعد با هم تفسیر میکنیم متوجهش میشه. بریم بخونیمش. در غزل 16 حافظ میگه خمی که ابروی شوخ تو در کمان انداخت به قصد جان من زار ناتوان انداخت. نبود نقش دو عالم که رنگ الفت بود زمانه طرح محبت نه این زمان انداخت. به یک کرشمه که نرگس به خود فروشی کرد فریب چشم تو 100 فتنه در جهان انداخت. شراب خورده و خی کرده می روی به چمن که آب روی تو آتش در ارغوان انداخت. به بزمگاه چمن دوش مست بگذشتم چو از دهان توام غنچه در گمان انداخت. بنفشه طره مفتول خود گره میزد صبا حکایت زلف تو در میان انداخت. ز شرم آن که به روی تو نسبتش کردم سمن به دست صبا خاک بر دهان انداخت. من از ورع می مطرب ندیدمی زین پیش هوای مغبچگانم در این و آن انداخت. کنون به آب می لعل خرقه می شویم نصیبه ازل از خود نمی توان انداخت. مگر گشایش حافظ در این خرابی بود که بخشش ازلش در می مغان انداخت. جهان به کام من اکنون شود که دور زمان مرا به بندگی خواجه مکان انداخت. بریم برگردیم تفسیرش میکنیم لذت میبریم. خب غزل 11 بیت هست، خودش ممکنه طولانی بشه. من حاشیه نرم که غزل رو طولانی تر نکنه. بیت 1 میگه خمی که ابروی شوخ تو در کمان انداخت به قصد جان من زار ناتوان انداخت. خم اینجا به معنی انحنا و قوس هست. به قصد که خب یعنی به نیت.
شوخ به معنای بی‌پروا و گستاخ است. امروز به معنای شوخ و شنگ و کسی که خوشمشربه بیان میشه، ولی در قدیم به معنای بی‌پروا و گستاخ بوده. کمان هم که خب یه وسیله برای تیراندازیه، ولی معمولاً قوس ابروی معشوق به کمان تشبیه شده که توسط این کمان این مژگانش که مثل تیر میمونه رو در این کمان میکشه و رها میکنه به قلب عاشق. نه فقط ابروی معشوق، بلکه خیلی از مسائل در شعر و ادبیات فارسی به کمان تشبیه شده، مثل قد انسان. حافظ داره این مسئله رو، میگه از عصا دیگر کمان زه کردنم بی خود نبود، آسمان چون خود قد تیرم کمانی میکند. دیگه بی دلیل نیست که من عصا دستم میگیرم، این آسمان این قضا و قدر قد کشیده من رو خم کرده و مثل کمان کرده، من مجبورم دیگه تیری که میتونم تو این کمان بکشم فقط عصامه، بنابراین برای همین هم هست که عصا دست میگیرم. یا حافظ خودش جای دیگه گفته قد خمیده ما سهلت نماید، اما بر چشم دشمنان تیر از این کمان توان زد. میبینیم قد ما خمیده شده، ما سنمون رفته بالا، برای تو چیز بی ارزشی ممکنه به نظر بیاد دیگه، چیز درخوری ممکنه به نظرت نیاد، ولی از همین قد کمانی شده میشه تیر به چشم دشمنان روانه کرد که جذاب. اینجا هم غزل خطاب به معشوقی است که احتمالاً بنا به دلایلی روی گردونده از حافظ و ازش دلگیره که حالا جلوتر عرض میکنم چرا. حافظ مکتبش عشق بازی و نظربازی بوده و مسلماً این اتفاق ممکنه براش افتاده باشه که معشوق ازش روی بگردونه، دلایلش رو عرض میکنه. داره میگه خمی که ابروی شوخ تو در کمان انداخت. میگه این خمی که ابروی گستاخ تو بی‌پروا پیدا کرده. دقیقاً اگه بکنید ابرو خودش یه کمان داره، ولی این کمان رو اخم کردن بیشتر هم میکنه، این انحنا رو بیشتر میکنه. این حالتی که تو این ابروت گرفته، این چشم ابروت گرفته، من فکر میکنم از من عصبی، رو گردوندی، خشمناکی، چیه دلیلش چیه، هر چی که هست میدونم این خمی که روی ابروی تو الان شکل گرفته صرفاً برای اینه که تیری بزنی به قلب من زار ناتوان. برای همین هم خودشو زار ناتوان میگه که یک مظنون نمایی هم کرده باشه در قالب شعر. جای دیگه میگه تو کافر دل نمیبندی نقاب زلف و میترسم که محرابم بگرداند خم آن دل ستان ابرو. که جذابه. ببینید این که عرض میکنم مکتب حافظ عشق بازی هست. حافظ معتقد هست که بندگی خدا رو هم باید با عشق بازی کرد. یعنی شما باید عاشق زیبایی های موجود در جهان باشید. یک دیدگاه همون دیدگاه عارفانه است که میگه خب شما نباید درگیر دنیا باشید. و دیدگاه عارف اینه که و دیدگاه حافظ اینه که خب خدا این زیبایی ها رو خلق کرده برای اینکه بهش توجه بکنیم دیگه. بی توجهی به اینها میتونه ناسپاسی باشه اساسا. خب هر کدومش یک دیدگاه هست دیگه. مثل اینه که شما چه میدونم یه تلویزیون 4K داشته باشید با n میلیون رنگ، بعد به خاطر اینکه عادت نکنید به آسایش دنیوی مثلا برید توی تلویزیون کوچیک 14 اینچی بشین سیاه‌سفید یه چیزی رو ببینید. یه چیزی توی مایه سطحی اگه بخوام مثال عرض بکنم در همین حد و حدود هست. دیدگاه عارف یک چیزی است. یعنی عارف معتقده که این دنیا انعکاسی از چیزی است که باید باشه و در عالم ملکوت قاعدتاً اصل و اساس این زیبایی ها اونجا نهفته است و ما اینجا فقط تشعشعاتش رو داریم میبینیم و انعکاسش رو. اما حافظ دیدگاهش این نیست. او رنده و معتقده که باید از زمان استفاده کرد، باید از لحظه سود برد و لذت برد. بنابراین معتقده که اتفاقا عشق بازی باعث میشه که بنده بهتری باشه، چون هر چیز زیبایی که خداوند خلق کرده آدم باید نگاهش بکنه، آدم باید بهش توجه بکنه و ازش لذت ببره. و اتفاقا همیشه هم حتی اگر این عشق زمینی هم باشه از نظر حافظ همیشه مقابل زهد و ریای عابدانه پیروزه، حتی اگر این عشق در حد عشق زمینی باشه. در بیت دوم حافظ مکتب فکریشو خیلی بهتر براتون تبیین میکنه که بهتر متوجهش بشید که دیدگاهش چیه. این دیدگاهی که به همه چیز عشق میورزه از کجا در اومده. میگه نبود نقش دو عالم که رنگ الفت بود، زمانه طرح محبت نه این زمان انداخت. نقش به معنای تصویر و طرح هست، نقاشی. رنگ الفت به معنای دوستی هست، صمیمیت، عشق، همدلی، عشق ورزی و از این قبیل مسائل. معنی بیت اینه که نبود نقش دو عالم، یعنی خداوند هنوز خلقت دو عالم رو آغاز نکرده بود.
دو عالم، این عالم و عالم بعدی که حافظ معتقد زاهدان از این عالم چشم پوشی میکنن که تو اون عالم یه جای خوب داشته باشن، یعنی با فرصتشون در این جهان تجارت میکنن برای اینکه وقتی رسیدن به اون جهان به خدا بگن خب من جایگاهم این باید باشه دیگه، اون ور زهد و تقوا پیشه کردم. داره میگه درگیریتون بیخوده. طرح دو عالم، هنوز نقش دو عالم رو خدا نزده بود ولی عشق و خلق کرد. برای همین هم از نقش استفاده کرد. شما برای نقاشی نیاز به چی دارید؟ به قلم و رنگ دیگه. داره میگه هنوز خداوند ترسیم نکرده بود این نقش خلقت رو، ولی رنگ عشق رو تولید کرده بود. زمانه طرح محبت نه این زمان انداخت. داره میگه اینجوری نیست که عشق و محبت به مرور یواش یواش به وجود اومده باشه. همون اول خدا وقتی قصد کرد خلق بکنه، دیدگاه فردوسی چی بود؟ اولین چیزی که در حقیقت خداوند به انسان عطا کرده رو خرد میدونست. حافظ اون رو عشق میدونه. اینجا داره مکتب خودش رو قشنگ براتون بیان میکنه دیگه. معتقده که عشق اولین چیزیه که به انسان میرسه و به وجود اومده و خداوند اولین چیزی که به محض قصد خلقت کرده، به محض قصد خلقت شروع به تولیدش کرده، عشق بوده. و به همین دلیل هم هست که همیشه این عینک عشق ورزی روی صورت حافظ هست. همه چیز رو از نگاه عاشقانه میبینه. همه چیز رو، تمام زیبایی ها رو، معشوقش رو، گل رو، بوستان و باغ و رود و اصلا از یک طرف موق بچگان که من راجبش قبلا صحبت کردم، توی این ابیات هم اسمی ازشون به میون آورده. یه پسر بچه تقریبا نوجوانی میگفتن که معمولا هم خوش چهره بوده، داخل شرابخانه و میکده شراب سرو میکرده. او رو هم از نگاه عاشقانه نگاه میکرد، نه صرفا از جهت شهوترانی، او رو هم تجلی عشق میدیده، یعنی او رو هم میدیده و ازش لذت میبرده، چون این زیبایی رو، منشأش رو در خداوند میدیده. جای دیگه توی دیوان حافظ گفته در ازل پرتو حسنت ز تجلی دم زد، عشق پیدا شد و آتش به همه عالم زد. در کی؟ در کجا؟ در همون ازل، در همون ابتدا. در بیت سوم یه گریزی هم به بیت اول میزنه. خاطرتون اگه باشه توی بیت اول معشوق حافظ به هر دلیلی این ابروش رو خم کرده بود و یک کمانی درست کرده بود، اخم کرده بود به حافظ و قصد داشت از این کمان ابرو یک تیری به قلب عاشق زار ناتوانی مثل حافظ رها بکنه. به هر دلیلی عصبانی بوده. اینجا حافظ در قالب تعریف از او دلجویی هم میکنه، ولی تعریف چه تعریفی؟ این مرزهای تشبیه رو جابجا کرده حافظ. عرض میکنم چرا. میگه به یک کرشمه که نرگس به خود فروشی کرد، فریب چشم تو 100 فتنه در جهان انداخت. خیلی قشنگه. کرشمه به معنای ناز و اداست، به معنای دلبرانه رفتار کردنه. نرگس هم که گل سفید رنگیه. من بعد خاطرتون باشه در اکثریت قریب به اتفاق ابیاتی که از گل نرگس، یعنی شاعر گل نرگس رو به کار گرفته، معمولاً چشم معشوق رو به گل نرگس تشبیه کرده. گل نرگس یه گلیه که برگ‌هاش سفید رنگه و وسطش یه دایره کوچیک زرد داره که داخل اون هم یک طرحی از رنگ مشکی هم می‌بینید. بنابراین این ترکیب رو اگر یه مقداری عاشقانه و یه مقدار با لطافت نگاش بکنید، میتونید درونش یک چشم ببینید. بنابراین چون گل خیلی زیبایی هم هست، همیشه در ادبیات ما چشم معشوق به این گل نرگس تشبیه شده. اما حافظ اینجا مرزهای تشبیه رو عرض کردم جابجا میکنه، بخونم متوجه میشید چرا. فریب هم که معنای فریبنده و دلفریب هست، فتنه هم که معنای آشوب و بلوا هست. داره میگه به یک کرشمه که نرگس به خود فروشی کرد، یعنی نرگس که سرشو با ناز و ادا از توی خاک در آورد و شروع به رشد و بالیدن کرد و شروع کرد به جلوه‌گری و توجه همه رو جلب کرد، فریب چشم تو 100 فتنه در جهان انداخت. این خود فروشی به معنی جلوه‌گری هست در مصر اول. میگه تا این گل نرگس اومد جلوه‌گری بکنه و خودشو به بقیه نشون بده، چشم تو بر نتابید، نذاشت. یهو سر و کله چشم تو پیدا شد و چنان جلوه‌گری و در حقیقت فریبندگی داشت، اونقدر فریبا و دلربا بود که آتش زد، 100 فتنه در جهان انداخت. ببینید چقدر جذابه. فقط چشم معشوق رو به زیبایی گل نرگس تشبیه نکرده. این چشم انقدر جادوییه که گل نرگس
باید سرشو بکنه تو همون خاک، اصلا بر نیاد، نمیتونه. جای دیگه میگه نرگس طلبت شیوه چشم تو زهی چشم، مسکین خبرش از سر و در دیده حیا نیست. در بیت سوم این تشبیهات رو عمیق‌تر میکنه و جلوتر هم میبره، جایی که دیوانه میکنه آدمو دیگه. حقیقتا میگه شراب خورده و خی کرده میروی به چمن، که آب روی تو آتش در ارغوان انداخت. خی کرده، میبینید اون بالا براتون نوشتم شکل خوی نوشته میشه ولی خی خونده میشه. خی کرده به معنای عرق کرده هست، صورتش عرق کرده بوده. ارغوان هم یک گلی هست که رویشش در بهاره و خب گل‌های سرخ رنگی داره. تو ابیات ما ارغوان هم مثل نرگس و بقیه گل‌ها برای تشبیه خیلی استفاده شده. مضمون‌های جذابی رو باهاش خلق کردن شاعرها و جذابیتش اینجاست. معمولا رنگ صورت مست، اگه کسی مست باشه و شراب خورده باشه، اگر دقت بکنید صورتش گلگون میشه، گل میندازه، صورتش سرخ میشه و اتفاقا این سازوکار بدن رو به ترتیبی به هم میریزه که باعث تعریق هم میشه، یعنی بدن رو گرم میکنه. بنابراین اینجا داره میگه معمولا رنگ صورت معشوق رو وقتی که مست هست و اینجوری سرخ شده به رنگ ارغوان تشبیه میکنن. ولی از اونجایی که حافظه و کلا با همه فرق داره و روش خودش رو جلو میبره، میگه نه غیر از این خبرها نیست. رنگ ارغوان از رنگ صورت توه. تو مست کردی صورتت اونجوری سرخ رنگ شده، تو این رنگو دادی به ارغوان. بله ارغوان این رنگی نبوده از اول که. معنی بیتم همینه. یه شراب خورده و خی کرده میروی به چمن. یه تو شراب خوردی، مست کردین، صورتت سرخ شده و عرق هم کرده. این عرق کرده امروز ممکنه براتون جذاب نباشه یعنی خیلی تفسیر جالبی نباشه، ولی در قدیم صورت عرق کرده معشوق زیبا بود، یعنی یک تعبیر عاشقانه و تعبیری بود که زیبایی صورت معشوق رو نشون میداد. بی دلیل هم نیست، بی ربط هم نیست. شما اگر صورت معشوق رو به یک گل تشبیه کنید، صورت معشوق رو مثل یک گل در نظر بگیرید، این قطرات عرقی که روی صورت به دلیل مستی نشسته و این صورت گلگون شده مثل گل سرخ شده، این قطرات آبی که عرق کرده و روی صورتش نشسته براتون شکل چیه؟ مثل شبنمی میمونه که روی گل نشسته دیگه، چقدر زیباترش میکنه. اینم به همون اشاره داره. در اینجا معشوقش میگه که این تو مست کردی، عرق کردی و بعد این شکلی رفتی وسط باغ و چمن که رنگ این صورت برافروخته و سرخ شده تو آتش زده به دل ارغوان که ارغوان رو این رنگی کرده. نکنی اینجوری بوده. این داره میگه که این گل ارغوان رنگ شراب داره و زیباست و سرخه، خیال انگیزه، این رنگشو از صورت عرق کرده و مست و سرخ تو گرفته. بی دلیل نبوده که ارغوان انقدر خوشگل شده. جای دیگه میگه زان می که داد حسن و لطافت به ارغوان، بیرون فکند لطف مزاج از رخش به خی. در بیت بعدی طبق معمول حافظ شیطنت هم میکنه براتون. میگه به بزمگاه چمن دوش مست بگذشتم، چو از دهان تو هم غنچه در گمان انداخت. دوش به معنی دیشب هست و اینجا شیطنت داره میکنه، داره به معشوق میگه که به بزمگاه چمن دوش مست بگذشتم. دیشب رفته بودم تو چمن، مست شده بودم، از خود بی خود شده بودم. چرا؟ چو از دهان تو هم غنچه در گمان انداخت. خاطر اینکه دیشب یه غنچه دیدم ولی گمان کردم این چیزی که میبینم لب توه، تصویر لب توه که شکل غنچه است. جای دیگه میگه توی دیوان حافظ، میگه جان فدای دهنش باد که در باغ نظر، چمنارای جهان خوشتر از این غنچه نبست. خیلی قشنگه. من جانم رو فدای این لب و دهن باید بکنم که چمنارای جهان، یعنی خداوند وقتی داشت کل این باغ و بوستانها رو خلق میکرد، چمنارای جهان خوشتر از این غنچه نبست. از این غنچه لب تو خوشگلتر هیچ غنچه‌ای رو تولید نکرده. در بیت بعدی ادامه میده به این تعاریف عاشقانه از زیبایی معشوق. میگه بنفشه طره مفتول خود گره میزد، صبا حکایت زلف تو در میان انداخت. خیلی قشنگه. گل بنفشه هم یه گل
در حقیقت کوتاه هست، ساقه‌های باریکی داره، برگ زیاد داره، بنفش رنگ هم هست. اون هم گل بهاری است، خیلی زیباست، در بهار رویش پیدا میکنه. طره به موهای این نزدیک پیشانی میگن که میریزه توی صورت، خیلی هم زیبا هست. موهایی که تابدار هست و توی صورت میریزه. مفتول به معنای تابیده شده و در هم پیچیده و در هم آمیخته است. گره میزد هم که یعنی میبست، داشت میبافت. حالا عرض میکنم چی. میگه بنفشه طره مفتول خود گره میزد. اصلا کاری نداشت، بنفشه یه گوشه نشسته بود سرش، اون هم مثل گل نرگس که میخواست جلوه گری بکنه. بنفشه هم سرش از خاک آورد بیرون، زیبا بود، میخواست شروع به جلوه گری و اشوه گری بکنه و مشغول به آرایش خود شد و خودش رو داشت زیبا میکرد. داشت این طره مفتول موهاش رو میبست که اشوه گری بکنه و جلوه گری بکنه. صبا همینجوری، این باد صبا که پیک بین عاشق و معشوق بود. میگه صبا داشت از همین گلزاری که این گل نرگس اون گوشه داشت جلوه گری میکرد رد میشد، یهو دید این داره طره مفتولش و موهاشو گره میزنه و به هم میبافه که اشوه گری آغاز بکنه. طاقت نیاورد، دید نه این فکر میکنه خیلی خوشگله. قصه حکایت زلف تو در میان انداخت صبا. همونجوری که صبا داشت رد میشد دید این داره جلوه گری میکنه، شروع کرد قصه گیسوی زیبای تو رو براش بازگو کردن. این عطر و بوی گیسوی تو رو شروع کرد به پراکنده کردن که خب مسلماً بلا فاصله بنفشه هم اتفاقاً با شنیدن این حکایت احتمالاً مثل نرگس بساط جلوه‌گری و اشوه‌گریش رو باید جمع بکنه. جای دیگه هم میگه بنفشه دوش به گل گفت و خوش نشانی داد، کتاب من به جهان طره فلانی داد. در بیت بعدی باز هم ادامهش میده، از همه گلها مایه گذاشته. میگه ز شرم آن که به روی تو نسبتش کردم، سمن به دست صبا خاک در دهان انداخت. گل سمن اینجا همون یاسمن هست، خیلی گیاه سفیدی هست و خیلی هم برگ‌های لطیفی داره. خاک در دهان انداختن اظهار شرم و پشیمانی کردن از عمل کرد یا صحبت هست. امروز هم همینو میگیم، یعنی زمانی که میخوایم اظهار پشیمانی بکنیم، یه چیزی میگیم یا یه کاری میکنیم میگیم خاک بر سرم یا خاک به دهنم، از همینجا اومده. خاک در دهان انداختن اظهار شرم و پشیمانی کردن. اینجا احتمالاً حافظ رفته و گل یاسمن رو دیده که خیلی سفید و لطیفه و این رو به صورت محبوب تشبیه کرده و گل یاسمن تا این حرف رو و این تعریف رو از دهن حافظ شنیده شرمگین میشه و خاک در دهان خودش میریزه. به معشوقش میگه معشوق من گل یاسمن رو دیدم و دیدم تو دلم گفتم رخسار تو، این روی تو چقدر مثل گل یاسمن سفید و لطیف و زیباست. و یاسمن شرمنده شد، از شرم و حیا این باد صبا که میزد خاک بلند میکرد، این خاک رو ریخت توی دهان خودش و اظهار پشیمانی کرد، شرم زده شد از اینکه من صورت تو رو به اون تشبیه کردم، چون تو خیلی زیباتر و لطیفتر از اون. جای دیگه میگه چو شاهدان چمن زیر دست حسن تو اند، کرشمه بر سمن و جلوه بر صنوبر کن. در بیت بعدی که حرف پشت سرش زیاد هست، خیلی تیزبینانه این ابیات رو مطرح کرده. میگه من از ورع می مطرب ندیدم ایزین پیش، هوای مغبچگانم در این و آن انداخت. ورع به معنای پارسایی و زهد و پرهیزگاری هست و مغبچگان هم که قبلا عرض کردم پسرانی بودن که معمولا زیباروی هم بودن، نوجوان بودن، در شرابخانه ها و میکده های زرتشتیان به مستان خدمت میکردن و شراب سرو میکردن که خب گهگاهی رندان و در حقیقت مستان دل هم به اینها میسپردن و عشق ورزی هم به اینها میکردن. ولی این عشق ورزی با هوسرانی فرق میکنه، این دوتا با هم قاطی نشن. سعدی، شهریار هم در ابیات خودشون، در دیوان خودشون از این ابیات و از این تعابیر استفاده کردن. این دیدگاه نظربازی است. من بعداً راجع به این تعبیر نظربازی براتون مفصل صحبت خواهم کرد که یه وقت با هوسرانی اشتباهش نگیرید. نظربازی به این معنی است که کسی وقتی یک روی زیبا میبینه، حالا این روی میتونه روی یک انسان باشه، میتونه اصلا گل و هر چیز زیبایی، هر زیبایی که خب معمولا در روی معشوق خلاصه میشه و در صورت زیبا هم میتونه خلاصه بشه. وقتی که این رو میبینه، کسی که نظرباز هست به این عشق میورزه. چرا؟ چون این رو تشعشع و انعکاسی از زیبایی و جمال خداوند، به هر حال اون هر چی که از زیباست خدا خلقش کرده دیگه. اگر یک صورت زیباست، یک معشوقه زیباست، هر چی که هست،
خدا خلقش کرده دیگه، اون زیباییش رو از خدا داره. بنابراین اتفاقا طریقه عبادت رو این میدونستن که نظربازی بکنن، به هر چیز زیبایی نظر بکنن و عشق بورزن. این میتونه موق بچه‌ای که داخل در حقیقت شرابخانه داره شراب سرو میکنه هم باشه. حالا مفصل راجع به این موضوع توضیح میدیم و همین بس من یک بیتی رو از شهریار براتون بخونم. میگه روی تو آینه جمال الهی است، در تو تماشای من گناه ندارد. این زیبایی که صورت تو داره، این آینه عمل میکنه و زیبایی خداوند رو به من نشون میده. بنابراین گناه نداره من اگه نگاه بکنم و نظربازی بکنم. بعداً حتما راجع به صحبت خواهم کرد. این و آن هم اشاره به می و مطرب داره میگه من از ورع می و مطرب ندیدم از این پیش، هوای موق بچگانم در این و آن انداخت، یعنی در می و مطرب. میگه من با تقوا بودم، پرهیزگار بودم، ورع داشتم، تمایلی به می و میخوارگی نداشتم، ولی این موق بچگان و این در حقیقت کارمندان این شرابخانه که اینقدر زیبا روح هم هستن، دل و دین رو به غارت میبرن، آدم رو هوایی میکنن، آدم مجبور میشه برای دیدن اینا بره داخل میکده و به میگساری بپردازه. اینجا احتمالاً معشوق حافظ که در بیت اول عرض کردم عصبی احتمالاً از یه چیزی، اینجا بهش اشاره داره میکنه که احتمالاً بهش داره میگه که این قضیه تو چرا اینقدر میگساری میکنی، چرا اینقدر شراب میخوری. و اینجا داره میگه که من داره دفاع میکنه از عمل کردش. میگه من آدم با تقوایی بودم، به خدا من پرهیزگار بودم، ولی اینا نمیذارن که. اینقدر زیبان این موق بچگان داخل این میکده ها که من برای دیدن اینا مجبور میشم برم در حقیقت به میکده و شروع به میگساری بکنم. ولی حافظ اینجا این بازی رو اینجوری این شکلی تمومش نمیکنه. اینجا میخواد خیلی رندانه نشون بده که همیشه تقوا و پرهیزگاری جلوی رندی و عشقبازی شکست میخورن. میگه من ورع داشتم، پرهیزگار بودم، ولی نشد. جای دیگه میگفت یکی از اشعاری که براتون تفسیر کردم، شیوهی میکند آن نرگس فتان که نپرس. اونجا هم داشت میگفت من دلم میخواد پرهیزگار باشم، با تقوا باشم، ولی چشم این معشوق من انقدر زیباست نمیتونم، من پرهیزگاری رو نمیتونم ادامه بدم، باید بذارم کنار. اینجا نشون میده که این پایه های زهد و تقوا اونقدری قرص نیستن که عشق نتونه بلرزوندشون. در بیت بعدی بیت قبلی رو کامل میکنه، تکمیل میکنه. میگه کنون به آب می لعل خرقه میشویم، نصیبه ازل از خود نمیتوان انداخت. نصیبه به معنی قسمت و بهره از دنیا هست. خرقه هم که لباس مخصوص صوفیان و زاهدان بوده و پرهیزگاران بوده که حافظ فقط مترصد فرصت از این لباس رو یا آتش بزنه یا به شراب آلودش بکنه در کل دیوان حافظ. مغان هم که یک قومی بوده از در حقیقت قبیله از قوم ماد بوده که مقام روحانیت منحصرا متعلق به اونها بود. قبلا راجع بهش صحبت کردم در یکی از ابیاتی که در یکی از غزل‌هایی که از حافظ براتون تفسیر کردم. به نواحی جنوب و غربی ایران، یعنی قوم ماد و پارس، وقتی که این آیین زرتشتی شروع کرد به گسترش پیدا کردن، اینا میشدن پیشوایان دیانت جدید، مغان. می مغان هم که میگن این توی معبد زرتشتیان قدیم شراب‌های نابی رو درست می‌کردن، شراب‌های با کیفیتی رو درست می‌کردن که خیلی مشهور بود شرابشون. به همین جهت می مغان معروف بوده و حافظ با اشتیاق فراوان از اون جایی که عاشق می بوده راجع به می مغان زیاد در ابیاتش صحبت کرد. توی بیت قبلی داشت میگفت هوای موق بچگانم، من پرهیزگار بودم و اهل این حرفا نبودم و این دیدن این موق بچه‌ها و این شرابی که سرو می‌کنن منو در دام می و شراب و مطرب و اینجور داستانا انداخته. الان داره اضافه میکنه، میگه کنون یعنی اکنون به آب می لعل خرقه میشویم. حالا که این پرهیزگاری رو گذاشتم کنار، با این شراب این خرقم رو از خرقم که به زهد و تقوا آلوده شده رو با شراب میشورم این لباس رو و پاک میکنم. چیکار میتونم بکنم؟ چرا؟ نصیبه ازل از خود نمیتوان انداخت. قسمتیه که از ازل خداوند از همون ابتدا برای من تعیین کرده. شما چه گیری به من دادید؟ خدا اینو برای من تعیین کرده. تقدیر من این بوده، نمیتونم عوضش کنم. تقدیر من این بوده که پرهیزگاری رو بذارم کنار، این خرقه صوفیگری رو با شراب از زهد و تقوا پاک بکنم، از این زهد ریاکارانه پاک بکنم. بنابراین قسمتم از اولم این نبوده که من تقوا و پرهیزگاری پیشه بکنم و تا آخر عمر با تقوا بمونم.
قسمت همین بوده که عشق بازی بکنم. جای دیگه میگه مرا روز ازل کاری به جز رندی نفرمودند، هر آن قسمت که آنجا رفت از آن افزون نخواهد شد. و بیت بعدی که باز هم کامل میکنه ابیات قبلی رو، میگه مگر گشایش حافظ در این خرابی بود، که بخشش ازلش در می مغان انداخت. این مگر یعنی شاید. یک کسی چه میدونه؟ شاید نفع و خیر من این بود که من در خرابات مشغول رندی باشم. خرابات رو قبلا عرض کردم خدمتون کجاست. جایی است که عاشقان و نظربازان به عشق بازی در حالت مستی میپردازند. اونجا میگن خرابات. داره میگه که من شاید این گشایش بوده، یعنی خدا این رو میخواسته، نفع من در این بوده که من درگیر خرابات و می بشم و شراب بشم، که بخشش ازلش در می مغان انداخت. از همین رو، از همین بخشش خداوند، برای همینه شاید از همین رو بخشش خداوند شامل حال من شده و من رو با اشتیاق فرستاده به سمت می مغان و در حقیقت می کرده. اینجا حافظ درست تشخیص داده ها. یعنی این لطف خداونده که شامل حال حافظ شده، اینکه در خرابات مشغول به رندی و باده نوشی باشه، در همین حال از هر پرهیزگاری پرهیزگارتره و از هر با تقوایی پاکدامن‌تره، از اونهایی که تقوا رو ریاکارانه انجام میدن، یک بساط میکنن برای شیر مالیدن سر مردم، یک بساطی میکنن این زهد و تقوای ریاکارانه رو برای منفعت کسب کردن. حافظ از تک به تک اونا پرهیزگارتره، چون مذهبش عشقه، چون عشق میورزه، بدی نمیکنه، عشق میورزه، ریاکاری نمیکنه. مگه چیزی هم به جز لطف خداوند میشه به این گفت که شامل حال یک نفر بشه؟ اون ممکنه در نگاه عام در جلد گناهکاران و معصیتکاران فرو بره و قضاوتش بکنن، ولی چه نتیجهش چی شده؟ نتیجهش این شده که سالیان سال بعد امروز که میشینیم با هم صحبت میکنیم، داریم راجع به ابر انسان صحبت میکنیم و توصیفش میکنیم که مرزها رو در نوردیده. شما الان کتاب‌ها دیوان اشعار رو که باز بکنید ببینید نزدیکترین در حقیقت ایده به زندگی امروزی رو حافظ داره. کی؟ چند صد سال پیش. دیوان تمام شعرا رو مرور بکنید ببینید نزدیکترین قاعده به زندگی امروزی رو حافظ داره. کاری که از دست حتی دست یه سری از فیلسوف‌ها هم بر نمیاد. و خب او ایده خلاقانه‌ای برای زندگی داشته و بنده عشق بوده. فاش میگویم از گفته خود دلشادم، بنده عشقم و از هر دو جهان آزادم. و در بیت آخر که مدیحه هست، مدح یک شخصیت رو گفته، اینو بد بهش نگاه نکنین. عرض میکنم چرا. در قدیم مرسوم بوده، این رایج بوده که بیت آخر یا بیت یکی مونده با آخر یک غزل رو تقدیم بکنن به شخصی. دلایل متعددی داشته، یا صرفاً از سر میل و علاقه داشته مدح یک نفر رو میگفته، یا نه باعث جلب توجه میشده و خب موقعیت اون شاعر رو یه مقداری بهبود میبخشه، یا نه اصلا در جهت دریافت صله و پاداش بوده این مسئله. حافظ همین اتفاق براش زیاد افتاده و این ابیات رو زیاد رقم زده در دیوان حافظ، مخصوصا برای تورانشاه و شاه شجاع. تورانشاه وزیر شاه شجاع بود، خیلی هم وزیر با کفایتی بود و روابطش با حافظ خیلی خوب بود. بنابراین حافظ مدح او رو گهگداری گفته و همین مدیحه سرایی ها باعث شده بود که حافظ نزدیک باشه به شاه شجاع و در دربار شاه شجاع تردد میکرد و در مهمانی ها کنار شاه شجاع میشست، اگر مطالعه بفرمایید. بنابراین این مدیحه ها باعثش میشد. حالا در این ابیات هم میگه، ببینید شاعرای زیادی مدیحه سرایی کردن به دلایل مختلف که عرض میکنم همینه، ولی مثلا با شعر فردوسی نباید اشتباه گرفته بشه. فردوسی از اونجایی که داشت تاریخ رو بیان میکرد، در خیلی از ابیاتش در بخشایی از شاهنامه از یه در حقیقت شاهی تعریف کرده و او رو با کفایت دونسته و یک شاهی رو بی کفایت دونسته و نقدش کرده. اون بر اساس این نبوده که میخواد آیدی داشته باشه، اون نظر شخصی خودش رو داشت اعلام میکرد. اینجا هم میگه جهان به کام من اکنون شود، که دور زمان مرا به بندگی خواجه جهان انداخت. خواجه به معنای سرور هست. بیشتر در ابیات شعرای قدیمی ما برای وزیر استفاده می شده خواجه. چون داره میگه از این به بعد این چرخ روزگار به وفق مراد من قراره به چرخه. چرا؟ از اون رو که قسمت و تقدیر طوری رقم خورده که من
در زمانی زندگی بکنم که بندگی خواجه جهان رو بکنم، یعنی همین وزیر شاه شجاع یعنی تورانشاه. در زمانی من زندگیم رقم خورده که در جوار در حقیقت جلال الدین تورانشاه وزیر شاه شجاع هستم و بندگی او رو میکنم. جای دیگه هم مطلبی رو راجع به تورانشاه گفته، میگه نه حافظ میکند تنها دعای خواجه تورانشاه، ذمت آصفی خواهد جهان عیدی و نوروزی. بریم برگردیم جملات آخر رو هم عرض کنم. ممنون از اینکه من رو همراهی میکنید. لذت میبرم از اینکه کنار خودم دارمتون. با هم شروع به شعر خوندن میکنیم و با هم رشد میکنیم. این جامعه رو با هم شکل دادیم و من بعد میخوام باهاتون بیشتر در تماس باشم از طریق همون قاعده ممبرشیپی که عرض کردم. به من اجازه میده که یک جامعه‌ای رو درست بکنیم که همه، نه من با شما، حتی شماها هم با هم دیگه در ارتباط باشید. حالا اگر خواستید که عضو در حقیقت کانال پرژن پوئتری بشید، دکمه جوین رو زدید، اونجا بخونید متوجه میشید. یه کانال تلگرامی برای یک گروه تلگرامی رو برای یکی از لول ها در نظر گرفتم که اونجا میتونید با هم به مباحثه بپردازید و من هم هستم اونجا. اگر سوالی باشه حتما پاسخگو خواهم بود. بگذاریم. اگر دارید من رو از یوتیوب میبینید و هنوز کانال رو سابسکرایب نکردید، لطفاً همین الان کانال رو سابسکرایب بکنید و زنگوله کنارش رو بزنید که از باقی پست ها جا نمونید. همینطور اینستاگرام من که نمیدونم چرا تعلل میکنید در فالو کردنش، به خاطر اینکه من سابسکرایبرام از فالوورای اینستاگرامم خیلی بیشتره. لطفاً فالو بکنید. اونجا هم پست‌های جذابی رو براتون در نظر گرفتم و بقیه شبکه‌های اجتماعی من که همیشه در دسترستون هستن. میتونید محتوای من رو شیر بکنید بین دوستان و عزیزانتون که علاقه‌مند هستن بهش. اگر قصد همیاری با مجموعه پرژن پوئتری دارید که ما بسیار کمک میکنه، اگر داخل ایران هستید از لینک آیدی پی و اگر خارج از ایران هستید میتونید از لینک پیپل مجموعه پرژن پوئتری استفاده بکنید که این همیاری شما ما کمک میکنه و ما میتونیم با سرعت بیشتری پست ها رو برای شما آپلود بکنیم و در کنار هم لذت ببریم. امیدوارم از این پست هم لذت برده باشید و در پست بعدی ببینمتون. به سلامت.